خب بسم الله الرحمن الرحیم. به ادامه درس های قبلی خود پروگرام MS اکسل را دوباره باز منیم. زمانی که MS اکسل باز شد، امروز ما از گزینه دیتا بخیر درس خود را مورد مطالعه قرار میدیم. سعی کنین در نخست گفته فرام اکسس. ما و شما چیکار منیم؟ یک بار ایر مینیمایز منیم. زمانی که ایر مینیمایز کردیم آمدیم اینجا نوشته میکنیم چی؟ اینجا نوشته میکنیم که MS اکسس. زمانی که MS اکسس نوشته کردیم انتر کلیک کنیم تا اکسس باشه. زمانی که اکسس باز شد، او مای گاد، خب دوباره چیکار منیم؟ برنامه چی را؟ اکسس را دوباره MS نوشته میکنیم اکسس. زمانی که MS اکسس باز شد، باز اینجا سعی کنین که در نخست بلانک دیتابیس. باز بخیر شما هم برنامه چی را؟ اکسس را باز خواندیم. یه چی بلا زده ایره. خب دیگه اینال پس اکسس را دوباره اینجا نوشتم MS اکسس. زمانی که MS اکسس را باز کردیم، MS اکسس بالای آل پروگرام اینجا MS اکسس ما در کجا اینجا کلیک باز اینجا اکسس باز. زمانی که اکسس باز شد اینجا یک بلانک داکیومنت چیکو بلانک دیتابیس. باز این یک بگو کنترل W. باز ببینیم اینجا بگو کرییت یک از چیز هست اکسس هست. باز ما گفتیم اینجا نوشته که در نخست آیدی رو ما آتو نمبر میگیری به خاطر که باز او کس اتوماتیک باز نمبر بزنم. ما گفتم دیگه اینجا میگرم که نیم باشه. باز گفتم که اینجا نیم باشه. باز نیم رو شارت تکست میگیری. باز نوشتم اونم که چی باشه؟ سالری باشه. سالری رو هم شارت تکست میگیری. سالری باشه. باز گفتم که دیگه اوور تایم هم باشه و دیگه توتال هم باشه. باز این رو گفتم یک بار کنترل اس به نام today's report ما چی کار کردم؟ ایر سیف کردم. گفتم که یعنی پرایمری کی هم نداشته باشه. گفتم که در کجای سیف باشه. خب فکر کنم که باز دوباره اینمی رو پس بیا باز کن. زمانی که باز کردی اینجا نوشته که چی؟ نیم نوشته که علی. سالری رو نوشته که مثلا 1000 باشه و اوور تایم هم نوشته که خیر است 50 روپیه. باز در توتال ازی باز دیگه چیکار منی؟ باز در توتالش هم نوشته که 1050 روپیه. یک مثلا در توتال ازی با کلی 2000 نوشته که. باز اینجا نوشته که مثلا علی باشه. نوشته که مثلا 2020 داشته باشه. باز مثلا 90 روپیه داشته باشه. باز فکر که توتال ازی چند شده؟ توتال ازی فکر که 3000 شده. باز اینمی رو یک بار کنترل اس بگی. زمانی که کنترل اس گرفتی باز بیا در کجا؟ در اینجا بیا بالای داکیومنت. به نام داکیومنت خب خیر است و در کجا سیف شده؟ یعنی اینجا حتما یک دانه این زمینه هست. یعنی میر چی کار که اردو را کچ بگر باید در صفحه دسکتاپ اینجا پیست کن. زمانی که در صفحه دسکتاپ پیست کردی پس بیاد برنامه اکسل رو که باز کردی باز بگو فرام اکسس. در زمانی که گفتی فرام اکسس باز بیا پس در کجا؟ در اینجا بیا باز اینمی رو باز کن بگو اوکی و اوکی. اینمو کن. مثلا که شما جور کردین میتونین که مثلا از پروگرام اکسس مثلا در داخل اکسل چیکار کنین؟ کدام معلومات را درج کنین. باز اگر این یک چیز درج کنین باز اینجا میتونین که در پایین ازی خودت نوشته کنین. مثلا نوشته که مثلا کی باشه؟ جمال باشه. باز مثلا اینجا هر قدر که خود نوشته کردی باز نوشته. این بود از از فرام اکسس. باز دیگه اینجا سعی کنین که فرام ویب هست. فرام ویب بسیار با درد بخور آپشن هست. سعی کنین که نتایج کنکور افغانستان مثلا که اعلان میشه. از کجا اعلان میشه؟ مثلا از یک سایت اعلان میشه. وقتی که از یک سایت اعلان شد پس در کجا جور میشه؟ یعنی در نظامی اکسل است. باز تو میتونی که اکسل خورا چی کامپیوتر در اینترنت وصل کنی. باز بای فرام کجا؟ فرام ویب. این نظامی اینجا بیا، یعنی اینجا بگو ایمپورت.
زمانی که گفتین اینجا امپورت، باز دیگه مثلا اینجا سایت مثلا آدرس راول دی مثلا کجا باشه، نوشته که www. مثلا چی باشه، گوگل مثلا .com. اینجا انتر کلیک کن، مثلا گو بگو، مثلا از اونجا جور کن دیگه که در کجا هستن اون وبسایت، باز بگو امپورت. زمانی که گفتی امپورت مثلا بخشید اینجا تمام امکانات را چیکار منه بخشید تو امپورت. باز دیگه انظامی چیز بخششم یک چیز سوب بخششم کار منم انظامی فرام ویب، باز او کسته دقیق نیست اما فقط یک طرزش هست که چطور بری و کار. خب فرام تکس سعی کنین که به درد چی مخرا، شاید ما این برنامه اکسل رو نداشته باشه، یعنی CD زمین پیش از من نیست. وقتی که CD پیش از من نبود پس ما مجبور هستیم که در کجا یک چیزا رو یادداشت کنم، پس در نوتپد مجبورم یادداشت کنم دیگه. اینجا نوشته کنم که ID، و این طرف نوشته کنم که نیم، و این طرف نوشته کنم که پست، و اینجا نوشته کنم که پست، و اینجا نوشته کنم که چی باشه، سالری باشه. ID رو نوشته کنم که 11 باشه. نیم رو چی نوشته کنم؟ نیم نوشته کنم علی. پست نوشته کنم که دکتر. باز سالری نوشته کنم که 5000. باز اینجا نوشته کنم ID ش مثلا نوشته 22 و نیم شم چند باشه، مثلا گفتم که نیم شم مثلا کامله باشه. این کامله کسته مثلا چی کار من این کسته نرس است، ایم نرس است. گفتم که ایم چند 9000 مثلا معاش داره. گفتم ای 55 شده. گفتم مثلا نیم از چی باشه، نمیش ولی باشه و از لحاظ پست مثلا چی باشه، انجینیر باشه. از لحاظ پست و ایم انجینیر باشه. باز گفتم که این مثلا از لحاظ پست میکنیم که اینمی قدر معاش داره. این ما گفتم که کنترل اس در صفحه دسکتاپ به نام خود از این نوتپد سیف انتر کلیک. باز دیگه نظم اینجا پس بیارم صفحه دسکتاپ اینجا سیف شد. باز پس بیاد در کجا در پروگرام اکسل یک بار با کنترل دبلیو، باز با کنترل ام. باز اینجا فرام تکست بیا، اینی میشاید مثلا تو یک معلومات در کجا در نوتپد کامپیوتر نوشته کردی، اما مثلا اینا پس CD زیده گرفتم ده چیکار کردی؟ آفیس رو اینستال کردی. زمان که آفیس رو اینستال کردی میتونی که مو اطلاعات خوره یا مو معلومات خوره در کجا در برنامه اکسل چیکار کنی در این رو بگو که اوکی همون چیز سه شد. باز اینال مثلا میتونی که اینو میری انتخاب کنی، مثلا باید گزینه هومو مثلا در وسط باشه و چی و رنگ بدی توی دیگه پا. و دیگه در دیتا from other source یعنی از کدام منبع دیگر. from SQL server گفته سعی کنین SQL server کسته اینا اینمی برنامه تمام با کدینگ کار میشه. حالت گرافیکی بسیار کم است. حالت گرافیکی نرموش مثلا گرافیک مثلا فتوشاپ میخوانی، اما در اونج کسا تمام کد کار میشه. مانند چی در زمان چه که بود مثلا پیش از انظامی ویندوز مثلا در یک کامپیوتر که بود چی بود مثلا تمام بود انمی برنامه داس کار میکرد. یعنی انمی برنامه چی کار میکرد؟ انمی برنامه CMD یعنی CMD انمی CMD کار میکرد. صفحه انمی چه قسم بود؟ انمی سیاه بود. اگر تو مثلا مرافت اینج مثلا گفتی من درایو دی رو باز منم، شاید اینج نوشتم کردی که استارت، باز نوشتم کردی که جی دو نقطه، یا مثلا میگفتی که ما انمی سفر میگفتی که کجا جی دو نقطه، باز انمی رو چیکار میکردی؟ در درایو جی مرافتی هر جایی رو که آدرس میدادی باز انمی جی تو مرافتی. باز اینی که انظام دیگه جای هست که مثلا SQL میری تو زار جای که آوردی باز میتونی که اونی چیزا در کامپیوتر از مخفر چی انستال نیست. سعی کنین که existing connection فقط بخشش تو نشان میده که چی کانکشن ها با چی پروگرام ها هسته تو چی کار کرده، یعنی کانکت شده. باز میتونی که تو دیلیت بگی یا اد کنی هر کاری که کردی. باز ریفرش رو سعی کنین که چی کار منه. ریفرش یعنی تازه کردن، تمام نظامی رو بخششم تازه منه. ما گفتم که اینجا آمدم در کجا آمدم اینمی نوتپد رو باز کردم. زمانی که من نوتپد رو باز کردم میرم گفتم نیکس و ایرم گفتم فینیش و ایرم گفتم اوکی. اینمی چیز اینجا بخش از ما باز شد. حالا سعی کنین که من آمدم پس در کجا در نوتپد رو آمدم باز گفتم که نه اینمی اینجا یک نفر دیگه به نام 77 گفتم که اینمی نامش مثلا کی بوده؟ سمیه. اینمی سمیه بوده، گفتم که اینمی هم دکتر. اینمی وقتی که دکتر بوده گفتم که اینمی چند معاش داشته؟
9000 ماش داشته. یعنی میر باز گفتم کنترل اس. حالا تو پس بیاد کجا امو چی دینج ذخیره نشده، باز پس اینی میر انتخاب کو، بیا اینجا بگو رفرش آل، باز بگو رفرش آل. زمانی که رفرش آل گفتی باز اینی میر دوباره انتخاب کو، آل سعی کن سومایه هم بخشید اینجا اضافه شد. یعنی می بود وظیفه رفرش آل. رفرش آل مثلا رفرش استاتوس یعنی می تکه کانکشن رم خموش مو خواندیم مثلا با کدام بخشات تو کسته کانکت شده، باز اینو اکسل ما باز بسته کدوم، اگه نه از اکسیس هم مو که معلومات درج کردی اون مو هم در اینجا میماد. باز دیگه پروپرتیز سعی کنین که اینو رو چک کو، اینو سعی کو گفته ریفرش every 60 سکند یا 60 مثلا مینیت، گفته بعد از هر 60 دقیقه یه چی کار میشه، یعنی مو 60 دقیقه میشه پس 1 ساعت دیگه. بعد از هر 60 دقیقه گفته که اینمی کسته اگر سومایه هم نبود باز اینمی بخشید اتوماتیک باز این مجموعه. اگر تو در نوتپد اگر یک چیز درج کن مثلا edit link سعی کنین که به درد چی مخوره. تو کسته یکی موشمو دانلود از کجا داریم، یکی دانلود فرام وب داره یعنی دانلود کردن از اینترنت، یکی چی آپلود کردن در اینترنت. دانلود کردن یعنی گرفتن معلومات از اینترنت، آپلود کردن دادن معلومات پس به اینترنت. اینمی کسته edit link سعی کنین که شاید اگه چیز شما مثلا آپلود کنین مثلا در کجا مثلا در اینترنت و ما هم چیستم مثلا چیکار این ادمینیم، اینمی مثلا در یک کامپیوتر ما 10 کامپیوتر دیگه وصله، ما یک لینک اینمی لینک رو بخش تمام شما میدیم. اینمی یک لینک باز شما ادیت نکنین، فقط از روی اینجا یک چیز سایل بتونین اما ادیت نکنین. این فقط کار از اوسته که مو کسته در اینترنت و مثلا کسایی که اسکیول خوانده کنه میتونه که چیکار کنه کامپیوترها رو با هم دیگر وصل و دیگه اینجا یک چی باشه که کار کنیم ما و شما دیسکریپشن سعی کنین که یک فرمول مثلا ما و شما اینجا کار منیم. سعی کنین که تو مثلا یک چیز خریداری منی از یک کمپانی، زمان که از یک کمپانی یک مثلا یک چیز خریداری کردی مثلا در نخست تو نمبر از امور میگیری آیتم که مثلا چی باشه، مثلا اگر از کامپیوتر باشه مثلا تو ماوس میگیری، فلش میگیری، کیبورد میگیری. باز دیسکریپشن دو توضیحات میده که اصلیه بدله مثلا چقدر ورنتیه دیگه با کوانتیتی QTY به معنای کوانتیتی یعنی مقدار. باز این سعی کنن که پرایس به معنای چی؟ به معنای قیمت. دیسکاونت تو چقدر بخشین زمون نفر دیسکاونت میدی؟ amount consideration for him تخفیف. باز ریل پرایس یعنی اونمو ریل پرایس یعنی قیمت واقعی نزمو چند است. باز توتال داریم که توتال خود مفهومی. حالا سعی کو در نخست چی کار منی؟ توتال مجموعه. اینم اینجا نوشته کو که چی مساوی، اینجا که نوشته که در ریل پرایس نوشته کو مساوی، باز اینمی پرایس چه کار کو نه دیسکاونت مساوی از کجا چی منفی چی کو منفی پرایس ایره انتر کلیک. باز پس بیاد کجا در توتال کامات اینمی رو بگر ضرب چی کو ضرب مقدار یعنی ضرب کوانتیتی. حالا یک بار اینمی رو بیا سعی کو که اینجا نوشته مثلا یک آیتم از چی باشه، ما گفتم که ماوس خود مفهوم. ماوس ما خریدم مثلا دیسکریپشن از این گفتم که یعنی از کمپانی کجا است، از کمپانی جیل است، یعنی از کمپانی جیل است، ای اوریجینال هم است. فکر کن کوانتیتی تو چند دانه میگیری، ما گفتم که ما 100 دانه میگیرم، یعنی این 100 دانه قیمت از این چند باشه، این 100 دانه گفتم که 100 دانه 150 روپیه دانش. وقتی که توی 100 دانه میگیری و 100 دانه یعنی 150 روپیه. بخی قرض دار برام. پس بیاد چی کار کنم اینمی رو فقط پس پاک کن. اینمی اینجا نوشته که در ریل پرایس نوشته که اینمی پرایس را منفی که از دیسکاونت. باز اینجا نوشته که مساوی باز بگو که اینمی چی کار شونه ضرب شونه با پرایس. حالا بیا میر بگه که مثلا
400 باشه و ای چند باشه؟ ای هم 300 باشه. دویم باره اینمی چیزا کار کنیم. ما گفتم خب اونمو چرا ما گرفتم ماوس را، مثلا کوانتیتی ما گفتم ما 100 دانه گرفتم و او 100 دانه هم پرایس اگه 300 باشه خب بسیار زیاد پیسه میشه سسته و بهتر همون که ما گفتم که نه اینمی چند دانه باشن، چند باشه قیمت از 150 چند باشه؟ 1,500 تا کجا شده؟ خب اینال باز در دیسکاونت ازی در دیسکاونت ازی ما گفتم ما 6 روپی در هر چی تو را دیسکاونت میدیم. گفت اینمی قدر شد سسته ریل پرایس شو خیلی قدر شد. باز اینال تو یک چیز دیگر بیا نوشته اینمی رو بیا اینمی را از زمین پرایس با کلی کنترل زید بیره اینمی دو خانه رو بگیر چکو تا پایین رو کش کن تا پایین رو کش کن. حال بگو که من 100 تا نمیگیرم باز دیگه قیمت ازی چند باشه؟ 200 باشه. باز اون مقدر اگر تو دیسکاونت دادی حال سایک فیکس 40,000 شد سیسته. اگر تو دیسکاونت دادی بگو ما ده چی ده هر ماوس باشه در پی دیسکاونت بدیم باز اون مقدر کم میشه 38,000 شد نه 38,000 شد. باز اینجا نوشته که بیا نمبر 2 این دفعه بگی ما چی میگیرم؟ این دفعه بگی ما فلش میگیرم. وقتی که تو فلش میگیری اینمی فلش از تو کسته مثلا از کمپانی کجاست؟ از کمپانی اچ پی یعنی از کمپانی اچ پی مثلا چی هست؟ اورجینال. باز تو چند دانه فلش میگیری؟ تو بگو که من مثلا 50 دانه فلش میگیرم و این 50 دانه فلش هم مثلا دانه زیاد چنده؟ دانش 200 روپیه. وقتی که تو انتر کلیک کنی سعی کن بخشیتون مقدر شد. در هر فلشی چیکار مونه؟ بخشی چند تخفیف میده؟ 5 روپیه یا مثلا 2 روپیه تخفیف میده. باز اون مقدر شد. باز دیگه بخیر از روز دیگه از کجا؟ باز این زمین سورت باز بخیر در سایز موشمو ادامه